بنده اون وقتا میگفتم که اون مسجدی که کلنگشو آیزنهاور بزنه در واشنگتن مثلا، این مسجد پیداست که براشون ضرر و خطری نداره. یه مسجدی مثلا در اونجا درست شده بود، آیزنهاور رئیس جمهور وقت آمریکا کلنگ اون مسجد زده بود. همون مسئله که بعدها امام اون مسئله رو بیان میکردن، مصداق کامل و اتم اون مسئله که یکی دید دارن از اون میگن انگلیسیه، دید داره از اون میگه، یکی گفت این چی میگه اون بالا؟ گفتن اذان میگه. گفت به سیاست انگلیس کاری نداره؟ گفتن نه به سیاست انگلیس کاری نداره. گفت هرچی میخواد بگه. اون چی که به سیاست انگلیس کاری نداشت، هرچی میخواست گوینده میگفت، اشکال نداشت، آزاد بود. اما اونی که تعرضی به سیاست بیگانه ها داشت، اونی که افشاگر کارهای اونها بود، با اون مخالف بود.